من نفهمم خیلی oğlan لبای havzaya gitti. ها همین بانگ کار میکنه havzaya. ها بانگ دکار میکنم سازی خوبی خدا میشه من یه چیزی باید بپرسم همسایه. ای ما تینجی باشه میگم یه سوال دارم یک ماشین جوش خورده سم نمیام ها مایلش خیلی الان سوال как раз برایخته مایلی اما سوال شما دونتون مایلش گوش کن الان گوش کن سرتاشخانه میرم روی زمین پری موی سر تخت باز رفتم در روی زمین اپلیکه ریختگی یعنی با باغ آمدم یعنی برگاه ریختگی برگ ریختگی اما بانک شما رفتم در روی زمین اقلا یه یاسما ریختگی نبود کو؟ دوستان عزیز با کسی که بلیط های ارزان در کاره مرحمت با واتساپ اویاکس شهرنازه زنگ زنید در 5 دقیقه کار شما رو در این برفی بود میکنم Молодец. Молодец, дخترик своим. Молодец. Miشه. بیا اتایس بزن. خونو خوردی اتا؟ آره بیرون همه خونه که بدهی که همونجا بیشی اتا. زفر جان آخه نرفتی یگون کار بیوی یگون تنگ کار کنی یگون چی خونه بیاری آخه کار کجا دای کار نیست که دمی خونشتگیم و با این خنکی رو نمیگی اتا هم کار کنه میشه دمی خنکی اینه خیلی یه لازم بیاره برون دی خنکی دی شخصی دی اومدی راست میگی بچه خنکی رو بگی خنکی رو بگی اتا فکری خنکی رو که سلامتی هم در کاره این خیلی روزای خنک باید که آدم در همین خونه بشینه و یک قروتا بخوره کلون جان لبای بابی نمیخوازی یک قروتای با مزه کنی بروغنی زرد باشه یک قروتا بخوریم روزی قروتا خریشیده ای بابی داری خنکی کی میخواد فطیر میکنه و کی قروتا میکنه ای اوقاتی دیننگی من هسته که گن میکنه میارم راست میگی خنکی وقتی کاره آخه ولی نه رسید قریب رسید یه بار مالابیز آفرین ماجا جان آفرین این مویتو بونده کنی سورج جان چی نگاه داری؟ بابی افسانه بگو افسانه به پولای میشه افسانه میشه بچم با دقت گوش کن من نگاه کن با دقت گوش کن بدای نبدای یا خونه بدای در اون خونه چند آدم زندگی میکردن با همون چند کس خیال میکردن که آدمان پاشانه با پای آدمات دراز میکردین با در همون خونه یه موسفید بدای و این موسفید یه بچه داشته بچهش باشد
به عقلی به سوادی به کار خوجه بدهی ای دستش یکم کار نمی اومده به فراست بدهی او بچه با همون بچه به فراستی به عقل با زن داشته انا زنش باشه با ای خودش همین به عقلی به سوادی به فراستی همین نمیشه دیگه بدهی نه حرمت احترام میدونستیان نه سواد داشتیان همون موسفیدی به زن در خونه موسفیدی تاقا عقلشون نمیگرفته که بگن خیلی همین موسفیدی به زن بیا یکون عروس بکنیم بتیمشه قدی همون مشغول شما این همین دم عقلشون نمیگرفته انا که فهمیدی سورج جان رنگ خانی خدمت بگو